سلام. سلام. یه عیسا رو در اینو دوام خود کنم خواهد مثلا تخم سفید شد
سشنه ناران نبوده اصلا شاید طلاقش بسه بوده اصلا شاه الان عقده شده اون بگم سه خب نه خب این ایزه بیاله مال 4 سال پیش بیاله اصلا شاید طلاقش بسه بوده طلاقش نبسه شاید بسه بود نیبو شاید سه طوری چه خیلی راضی خوش بود چی شاید اینا با خود کنم ده اینا دردمون نیخره دشکلای نه تو بشو کن در ناران نبود بینی چرا شاب ایتوک اصلا فچیشم میچردم بس امشب جیبی رسوندم نه ناران نبود اصلا بیا یا نشه بیایی میکشمش میلمش ده بیایی شاب içimi baş اعتماد کردم همون بوده این چه بیشی از مکان سمیر هم خودشو کنم بهتر نه نه زنده این تباهی عمرمو با چی حریم کردم بس خون قسم نهاشتم حفظش هم بیشتری اصلا نمیخوام ایره واسم بشو که حالا بین شما رو نمیدونم داده دنیا عزیزی که ما شما این حلقه ساعت کنم اصلا نمیخوام این نبودم خسته خلاصش اینه تو ایسه ده بردار خب چه شکرم بین شما رو واصفه نه نتان تایخانم سفر جدم تابی فجرم شو یه روزی ایچه نکنی برای زمان تغییر کنم تا محمد تا علی تا مریم تا اون برن تا به همه شون بگم برن اصلا این خبر دارن یعنی حالا دوی خوش خبر نهاد حالا خب مثلا اخیر نخ باید چی نگوید حالا تا اون برن تا اینو شاید چی شامل رفیق شد این رفیقه چه برده بود حالا تا اون برن پرسی کنم حالا او ایسه ده بردار تو پیدا کن پدر چی اصلا داری میخوام بونشون دفعه من نیست سلام سلام علیکم. خوبی؟ سلامت. بیاد. دست نرک بیاد بنست.
های سراسینه‌ای ناراحت بفهم. این بالاش یوش خوبه امیر خوب نه توی دست دمک خوبی بیشی. چه میدونم بیام خواستم یه سوالی از بپرسم من دونیم بفهم. ایمان مقرده که شاه پیاسته نه بچه از بنه ای خاص ایسته شاه؟ سیسه زیانسه. دوشه خامران استکار شناسنامه من بیارن و برم کار من حساب ما درست کنم ایسه چه رام بی شناسنامه شده بیارن یا سر نشون تا اسم چی دارن نوشته اسم زنی میشناسم این نوشته؟ ایسه برش گفتم گو طلاق شده سام ایسه خامران ایشا خبر داریم چه مثلا واقعا طلاق شده بیسته یا بوس تاریخ نزدی میشناسم ازدواج چون کی یا مثلا یه حرفه ما 3 سال سالش 3 سال؟ حالا واسطش بخیر می یه سال مثلا حالا شاید 2 سال بوده 2 سال الان نبود 1 سال نیمه چون مو هم یه روستا شهاب مثلا با شهاب آشنا و میشناسیمش نه مثلا همچنین کاری وشت یا زنی سیبو یا زنی بای دستش نه ولی یه جریان خشو خانوادهش داشت این پدر مادرش بهش گفتن هم دور خالش هم دور خالش فکر کنم میگن باید دور خالته بزونی شاه سر زبان نبود بینی خامش حالا دنم اگه همون دور خالش بود عقدش بیده بود بعد زیش بهش معلوم نیسته اگر هم چیزده هم مده خبر نه ولی در کل شاه هیچ بیان دور خالته بزون شاه بگی نیخوام نه دوشم گه خواستم وقت بگم گم خده از رام سجون تا مال 4 سال پیش گه طلاق شده سام دونم راست بیان اگه خواهد طلاق شده بیسته خده اسمش میشناسم نی نه دونم راست بیان هیچی هم عدو اطلاعش هنچه بویه شناسنامه باید بره عوض کنه باید بره علمسنا برسونه شده او اسم او خانم مثلا قبلی نزنه میده شناسنامه ولی خب مطمئن به این نیستم که مثلا بگم آقا 100% شهاب یا زن نداره یا داره ولی شهاب زن سی فکر نکنم داشته باشه شهاب یا بدبخت بیچاره‌ای حالا اگه ما اصلا اعتمادش کنم حالا اگه شناسنامه نمیدیم اسم میشناسنامه کوبی چی بگم درو یا ایت الان زی قضاوت نکن شاید هم مثلا اصلا شهاب همون دور خالش بیده بود شاید یه عقد همیشه که معذری به یک کرده بود بعد شهاب همچه دلش میخواست و زور جوش و همین خانوادهش و زور وادارش کرده نمیشه باید دور خالته بسون من خواهم یه جا همونه با امونه شو بیام که شهاب از زنبستن زیر سر همین زریان 2 تا CD هم زیرش همون جوش و دویش ولی خب باید زیان قضاوت نکنی باید یه خورده برای بیشتر سوال بپرسی چون که ما 1 سال نیم اومم یه روستا شهاب همین فیلم روستاش نرتم قبلش هم نیش نرتم که با آقا قبلا دیدمش ها باید رفیق بیم نه همین 1 سال نیم میشه دیدمش باید حالا دوش رام تا دویش رام با دویش صحبت چون که من خبر نارم شاید این موسیقی گفت بده کار بیرم زندان تا اینو بگی شاید هم همین میگه همین اینو بیه بود نونم خبر ایسو کن شاید مثلا شاید تچه رفیق شی مثلا ایشنوسی شاید تو گفته نه من هیچی اصلا نه در مورد زن دوم مثلا عقل و ای حرفت تا الان را تیش نکن ولی خب شاب نه نگانه فکر نکنم آمیتونی ولی اگر وردی اطلاقش بیرسنه شاید اطلاقش داره برو شاید راست من اعتمادش شدم که اومم شهر شدم انچه این بینم خودونیانه خانواده هیچ کش راضی نیست یه تنها باید زی قضاوت نکنی حالا بازم پرس جوک و من اصلا دوار شیبی کندای مال کورونی من خواهم شاید خبر داشته بود نه خدایی من خبری نشد ندارم شهاب 1 سال نیم میشه باید مثلا رفت اومد یه روستا اومد یه روستا باید رفیق رو بید هنچه قبلش هم نیش نرد که میشه هم اگر دینش خوش خمه باشی کن میگم پس جریان ای دزنی و اسم من شناسامت دو دوش بعد شدم گم برا دیدم سادره رفته؟ گم دیدم سادره نه خزی هم قضاوت نکرده بازم پرسجو کن بینه جریان چی
بخش تسوی بخم؟ دستانه یه تسوی بخم تسوی تازه بتون دستانه کنی بخش سه تا بران خواهش پرسجود کنم بران چه فیلم از این قضاوت اندک زندگیتون خراب نکنید هر از صبر کنیم خدا سی خدا ولی شعار نه نظام آمیتوری خواهشی کنیم خدا حافظ به سلامت سلام سلام علیکم آوا حالا خوبه؟ ممنون نشو ملوس زبون تا باز کنم نرو اصلا گویسی شما فاشه میبی ممنون یعنی خوبه دستانه خبر بشی نخوری سپای خوبه خواستم یه سوالی بپرسم بفرما عزیز یکم حالا ایشای چند سالی شما بشنست والا ایما شهاب و 3 سالش نسیم یکم همه قلبه چی مثلا دیاسیم و منو بخواه یکی دنه ایسه نه خب دیان شخم آخش اندونیش یعنی دوره خالشه خواست دوش بوشی گیم برای دوشی که بوش کنم یکی بیو بکنه شهاب بگی نه من جا میخوام کافش نمیرسونم پای سر از داشت بود بشنی و چه نه دیان چه مخواه دوشتر پیشناسنامه بیان و خمرن کارت منافسی ندرست کنم سمی رانشناسنامه بیان وازشون تا یه استحمش بیان ورش گفتم مرگون زنه ملیه بود میره دوزنی کی؟ نه با میابو مادیشی کن نه نیب ده هرچه میخوای زندگی خوبی داشته بود با همون یکی نه که دو تا ستا بسید رافی داشته بود سزنی کنی پیشا پیلش کنه کناری ما داشته بود فشار پیل نباید تو ندراست کنه زشنه زنده درست همه داشتیمی اپی داشته بود همین نزدکی نکن امی سده باشگو سدن گو مودوزی سیمش شیش که خبر نار مودوزی سیمش تلاخش هم بسن هیچ که خبر نار اوست دوش روم و دوش پرسان دوش هم گیم خبر نار ایست خواستم برم ایشان نمیاد و شاید میسن از خوش بایی خوش آمده ندیشتم واسه کن برم بزیاره؟ حقش بیار مثلا خیانت چی بگم اول بگفتی روز اول بگفتی زیان میتوری که ما خواستم وقت بگم ما 2 سال میگاد می 5 ماه هم الوسی چنین تو نگفت خواستم وقت بگم کنده چه خیسی بکنی خدای ساز واده چه خیسی بکنی اشتباه اصلا شعب ایتش ایتش نیست ده تا مثلا من خمام واش اعتماد شدم اصلا فهمی چه فهمی کنم چه نوید دیگه اشتباه نشدی نه حالا اسم میشناسم واشوی خشنگو مطلق شده سن ایسم میش ولی راستی بود ایسم میش ولی طلاق شد الان ما باورش نمیکنم چه طلاق شده سن باورش باورش نمیکنم چه طلاق شد شام خوی و او داریزه و او بردیزه و این کویزه که من فاست چی نمیخوام هیچ مثلا هیچ کم زنده ایم نیست که مثلا بگم بکن چی نخواه مثلا 10 سال ما هم موردیم 2 سال خوده ما هم مورد زنده شدیم هم مورد چه یه روش آرن یه فرشی بشونیم این مثلا موزه والا خش عجیب که من موچه بین خوی بی این چند وقت نخ ایدنش با عروس چردینه واش و رفت و مرد دورین تا چیم نرسن هنت رو حرفی تالا من نشنست والا مخمه واش اعتماد شد باید بیایم پیشون نخواست الان میگم شعب خوبی از دونیت دونه سنشان بی کار نکن یعنی میگم اعتماد شعب جان گم شعب خوب الان هم دا والا یا چند لقه عمره امور خدا خود دونی بیسنده جاوم میگم جاوم سکار بیسنده چه اومه دا میگم
یعنی ابرموری کشیدم دم مجبورم میرم نشید یه کاری کن تو شاب قشنگ بردی مثلا باش صحبت کن بگه آقا در دوشموری بیچیده هیگو ها 4 سال پیش نمیم اخ جردم نمیم استایمش سگم چند تا بچه جردم شناسمان تایت سلش کن و سایتی اشنا وارم فقط استایمش داریم مثل بیانه رو انتلاق شد بس فکر میشه مثلا شابی آرام بود ولی هر چیز سر راش سیمایی کامل مثلا بیانسه نشستن چقدر این بیش نگو که اعتماد خب باید شما خوش کنه؟ نه اما از بوم براده چوب شوار داشتم خب حالا تا بریم بشینیم او یه سری بخیر خطا هم نارامه کلا اشاره خون با زنج شاه بزنیم باید صحبتی کنیم بریم کندایی بیاریمش هر جا بریم باید صحبتی کنیم من این زیان سنه ایسان نه بشه مثلا زندگی خراب کنید حالا از راستی گوش مثلا از دوره سیبی زینه سیبی اسمش هم این پای بشیدی مشین آسامت پای بشیدی چرا تو نیشی یا خواست مثلا تنی ازیاد کنی یا مثلا این روی اون خواهرتین حتی راشته بود خب اسمش روش ناسنامه پاچی بود یا نه خدا پاچی شکنه خب مثلا این تشی بیفته با پاچه بود اسم تنی بنویسن با اسم پای کنی پاچی بود کجا روی نوشته ای؟ چه نوشته بود شناسنامه باش عوض بشیدی شناسنامه کور برای عوض کنیم تا زنده بسیم نه که یه تن اتفاقی دنه مو اسم عمله نایی دلت خواست زنده ای کنه زن من گفت زنده یعنی ما تایتو دلوری کنیسی یعنی ما تایتو حرف خوب داری میخوای خطا دل دوری بی ما دونی که آخرش تزنی خب خواهش تو 5 تا استیبی تو باید تو یا سه یا گذشت لا شما یه بچه یه زنده شخر کنه تا حتی خد 4 تا بچه داری زن سیستم فاره همین از برای بسون چکار کردم ولی تو لا ماشاءالله باش ها صحبت یه شوخیتی کنم یه جعفر همش پوسه صاحب زن سین نداره حالا اگه آقا مثلا یه چشم بچردمی الان بگم خوش آمد درو کنم ولی وقتی اسمش رو دیوم وقتی خم شناسم دیوم اسم بود طرفتونی نه بچه فقط هوش نچون فقط یه لحظه چون تا نوشته ویتر در روم دامش در روم اصلا پارش هم کنم حالا ما شما زنده بزنیم اردیم شما بالا و تر ادی بدیمش با مثلا اول حرف راش بزنید راش که زین سیبی تلاقش بیس بی همون قشنگ بگفتی ایسا چی نه ما ایزنه نیستم نه تنها با زنده کنم تلاقش دام حالا بگفتی شاه هم شش بچردیم والا یا نشدی یا مثلا حالا با این بچه و با این زنده درستی بود انشاءالله حق ناران نکن حالا در هیچ راهی نایی تو خانه تی بود در هیچ راهی نایی تختا نارام مکو شاید از تو تفاهم بگو شاید هم مثلا شاب بخواه خوری سر بینه شاید هم نه خدا حالا شناسنامه خیاطی بزه بازی نیست که خود بخوای واسه خودت بنویسی تو اصلا هیچ وقت فکر نی که اون شابی کار انجام داد بود کار اصلا تو خود رو بشنی او یه سایی بخوایی دستانه که بران رای پرس کنم خب خزا بله ولی ما آزان شاب میزنیم باش صحبت میکنیم والا از این بی گوش ایجوری مثلا بابت را ایجوری والا من دوش نه پرسم دوش هم که من خبر ندارم مثلا نون خبر شاب ندارم شاب هر کاری که پامان میتونه چه خواست پامان به ما گو پامان ما راضی بیم نه ده خبری چی نگو همه از اون هیچ کس انگار هیچ که خبر ندارم حالا هرچی نبره مزه من شاهد میخوام من میخواد چی نبایی تا مثلا من فکر چیده بو شاب کارم زمان دار بودی بقا مثلا را مزه چهار تا آن باخشی بره اینی خواجه و این خواه مثلا چهار تا خاصی اینشی مثلا این قاقا با یه قاقا خانه اسی چرده اق چرده چی دو زیسته اونا رو الان هم طلاق شد بسون باورش نکنم چون که طلاق شد بسون باورش نکنم ولی من فکر نکنم شاب زن تیم زندگیش بیرم حالا هم بازم تا زن بزنیم اینش کنیم به این بیانه چنین خب باش خب بی خدا و از این بیا سجی دستان شما هم هی باش باید خوب آقا اطلاقش بذار قدم مهم نیست سیده چی نه اطلاقش بذار بخدا نه مثل اینا چیزی سیم نکن سیسیم من نبا بدون اسمی قلدن زنده داشتم پا من ما زینش نمیم پا من نخواستیم که اون با هم زندگی سیسیم من نبا خبر شما تنگو مثلا عملیت سیارت بگم تو بگوی نه
چقدر دوست داشت ولی میفهمی که از دوستان براشتی من اون میرم یکی دونه عقلی که بدی یکی دونه بیستی باشه بوه خواهی خدا بوازی اون بوازی زن ستیسه زن دی اسم نشناختم ولی پاس بود دیگه تو داخل جام بعد بابا چی میگه اینجوری شبیه میگه باز کن سری بداخل بداخل بچه خیدنده خوبه من سوالی از بله بفهم لا بیا داخل بیا تا یه تیم خیلی بیا داخل خوبه دستانك همین تو چه طرفه لو ما خطينا هاي شاب شارعني تلا ومن يا سؤال بپرسم بله هم چند سال شابش نسیم والله مخم حقیقتش نشه یه سالی هست ولی علی بیشترش ناصر علی از بچه تا حالا باشه سیچه بخاطر چه؟ دوش اگه اخوام برم من بانک برای این نگاه برای شناسنامه بیا زران شناسنامه شورم وازشون تا یه اسم دمش حالا خواستم برم بگیرم خب آخه جیبه بیا داخل خوبه یعنی خواستم برم شهاب زن بسونه نه حقیقتش این 2 سالی چی میری بیرم نیرون زن بسونه خواهی نیرون چون که زن دارم میشه که زن ها مثلا ولی دویش کشی دو خواهی شخص نه خب هیچ یه اسم که میشناسمش بی الان دوشرام صبح خوش پرسن و گم چند سال پیش ایسته میشنم طلاق شد بسازیم باور نکنم که طلاق شد الان یه چند تا پرسم الان من تو گم شد خبر داشته بود برم زن راست طلاق شد بسیار والا بخدا حقیقتش میدونم تو با یه 2 سال واسه ما با علی عروسی جان با شاب آشنا بودیم ولی نیام بگم همیشه که پرزو بشه که پزن داری با نظر نارم دوی میگی بیاد بر خاله من واسه اون قبول نکنم یه چیزی نخوام نه نشنو با چه زنده چی شو واسه ما اوبلارم که خوب دستانک خاطر ما زندگی نه پرسه رو ستاره ستاره کامبلو ما اتفاق رسم زندگی توی بخاطر همین اصلا و من نگو اجی وام بگفتیم اصلا شما بگفتی آقا من قبلا شنیدم طلاق شد بیستم پشه میکنیم
شما مثل بگفتیم حاشیت میکنم ولی وقتی چی وم نگو یه لایی اصلا من نگه چه زن دارم نگه چه تلاشه بیستم نگه چی حالا بخواه حقیقتش خب من یه چند سالیش با اشناسیمش نیرم بکن همش اگه نه زن سینام ولی دوی میگی دور خاله من بسو خشن کو گوه دزیستم اون خاله مثلا بخواب برم از یه چینا با خشی بره اون حالا مثلا ایشا نزدیکترش ایشان دارم مثلا به ایشا گفته بوشا دونسته حالا خبر نارم زرانی چه فرما بخ دستن او خیلی رومی هوا هم جر مثلا هوا داغونی و بزد خوبی؟ هم بر نیست گو چند خوب انشالله خدا شد دستنک برزانسی؟ نه دستنک ستاره حالا پرسش که چیه چه کاره اصلا میبرین تش حالا فیلی چون شابیده بود چون حالا باش نشنفته دوش گفتم برا گنده یرمه بسا لما نوا کوریده اعتماد شاب چرا ما گفتم البته خب بودوی من راضی نبید الان من هیچ کنه نامرم تشت مجبورم من همین زندگی کنم مجبورم الان یا توی منه چرایی زینه حدس روزی هایی پیده کنم از اوره یا توی این و ناشیم همچه دونم تا چند هم درست شد والا همه این شو اشتباهی اصلا یعنی مال بدبختی که نه صبحشی بینی یارم باید زنده یا ما وقت زنده بشتیم یا چی نانو بگانس ولی شابه ای بالا زخ بینی چون تو بود چون بالا من فیلمی چرا من باش اعتماد چرا ولی ای در زمان نیبوستش همه چیز سا یا بقیلم خانم نظر چردی بچه سشاره ببخشیم زانتو خواهشی که نالت کن و شما هم بگه که حقیقت هستیم بگه من نخوام کاری یه چی انجام الان والا نه گخم و دوفرم این کاری چرا الان هیچ که خبر نه یکون شاد رو چرا و هرچی پرسن تاش که خبر نه ولی میخوام رم مثلا واقعا طلاقش بسیار مثلی همه هی مثلا حالا اطلاق شده استوری نیست ولی اگه هی باز زندگی هم نه ممکنه سینا مثلا لقد دموش. نبود که مثلا قبلا زن داشت حالا تو بیا بشین نارش من دستم که داشت زن نه خواهش سفری تنفیر بسلام عجیب فضل مامان اومدی برا تایید برا سلامت بچسبین از زندگی تو بس ماش خبر شاد نمی واقعا خود نونی که مثلا قبلا زنی سریانه نه الان مثلا خبر ناشتم من میرم خبر ناشتم چه اصلا تایست خود دیش یعنی هر چیز فکر کنم باورم میگو باید که او اسنادیو میشناسم باور نکنم که شابی کاری کرد ولی شاید راست گفته بود هم تریاق اشتباه بود چی
ساعت ایسه ده تا جا تراخ بس دیگه الا باید نساختیم نترس تلاق شده حالا تو نه با این کار بیچاری الا باش بگی الا دست همو با خوش چی بی خوش با خوش برای تغییر بیچاری از همینی قبل اسمی دوچی دوچی ایسه چی نادان نبود فعلا علت نیم چی بود اصلا حالا نیستم خیلی ما خواب ازم گیر چرونی زندگی
بیا بشی. ایداد با مخاطنی دوایی دویده نبودم مطمئن شاب ده زمینه بدبخت میده اینا بندونیش بری تو چه زمینه بدبخت چی بخوره ما هرچند یه کاری نکنه نکنه بکنه ایده قسم به اون خدا قسم بسید نارون بده نه ای کار نشه قسم نخه برو چه ده ای کاره وقتی اسمش دیوم شناسنامه چطور باور کنم قرآن هم بیاری خدا هم بیاری و زیر خدا هم بگی کاری نه چی وقتی اسم شناسنامه خیلی چه بچه بازی نیست که بخوای خود اسم نیست قسمی خری تن قسمی خری نه خوش همیری بی گاه ها ایسته می برید تلاخ شو برسیم همین چی گو دهم بردومش ما که چه دلی سرده بود مسیخه تو سگا ده مهم نیست اما ده خواهم بشی بخواه سرده بوم یا نه نه نمیخوام اصابی به تو دنیای آیه پدر خاموری بریشن از ماما بخوام هم به اون سش هم دوی ایگم بچه هستم به اونا به او براشتی خیلی خدا نکنه خواهد فایده تو نیکه که ما بچه مون نیکه آره بچه ها زمانه بدبخت شده من نسیخم مثل بچه هم که قرار صبح یعنی شاب روش قراری مردم همه که ایران و سربوزی تا تو سال یعنی همین میگرم تو سربوزی من خواه بخواهی که شاب با بندوم من ده نیخوامش تو ده بندومش حتی نمیخواهی تو من ده نیخوام انیخه کسی که قبل در رزه نیسته سر خام چاش اخذ قلبر خدای ما خود خواستم تو ده مدل بیشتر که نیخواهی اومه عاشقته بود بالا دور دیت خوشبختم اما بدبخت ایسی خواهد دور دیت بجامی بدبختی اما بدبخت چه نه مدد تل خواستم هم زندگی باید بکنیم بدینی چیز رسما نه میده نیخوام میده من ده دوش ایسکی مردم و من و تیمی گرفتم کرده سیکنه و مصطفی آمده قرارگاه کرده سیکان دوار با او خدا چی بالا سری غیر این چیز سیدیم و اوزن چی شایگون اطلاع ندارم مخصوصا شیخران شده ایسا سیکو بندومش مکه چرا با خود بیو اگر دقیقه مجبور تجاقت بستو برای بشی خطا عزیز مکه نه بند والا شاب دزه همه لبه بری تمام به اون جوم ایلون برم مرو چه بخوام برم اما جوم با اون بیلش میت در میر روستا واسم هد بدبختی چشین اینا بذار چشین و هر دوار به اون برا ستاد روحیه سویت دشون نخواست سویت دنیا سن شاب استوری سیامی رو بشیمت بشیاش نکم گوش ای با شاب کریما بخنیم میشه که فیتو نیدیم میشه که بچه بازی بکنه شاب ظاهرش یه بچه با خواهد من ظاهرش پس نرای ای رفیق الواش که من اینا شاب نبود پس رفیق الواش چی کنم او خدا با خوش گفتن خداوند درست بچه زمین کنه والا ما خوبی چی باش نیم البته خود نخون
ما خم نخوبم که قبل ما رزنی سونه الان علی چی اینو واسه خود زنی سه هنا نخواست و متن آوه خب نه اجازه قبل از زنی سه سود بیا چه نبیس مردم یه چیز تا سه تا آقا اگه هموسم بگفتی زنی سه اون داشتش دای ریتک برام اربری و شهر میشه شهر تیشکن با خدا شهر به تیشکن مردم یه چیز تا زنی سونه تلاقی دین خب مردمش بدلون میخواد چون زندگی کنه دیگه میخواد نه دلون یا قلم کاغذ بیا تا بود زیر طلاق نمیگم همه گوری اصلا طلاق نمیگم من مجبورم ایرو واسم زندگی تخمیل خود خدایی ختم بنده ختم زمینی اتابا هیچ همه چیزی باقیده تو والیبال می پشکوره نه اینه من برشنا آلو اگر همه چیز ایگو زنیسی ناسه ایسه طلاق داشت که شما تیتو دور دادی خب من میگم عبدون اسم زنیسی دور دادی من نخواست که شما تیتو نخواست خب برگم سکو چسی برد همون تاکیه چسی که قبل ما زنیسته بی ابو گفتی هیچ افشاش میشه نالون بود نالونی مکو قصه میخره رفیق الباش قصه میخره ایگه ای کار نشه یه چی خوب بود یه چی بد بود تو خوب بود اما همه مهنه بری جری ده خوبتی تو خوب بود مگو من میخوامش دای نیتری زن نیتری زندگی کنی کارجری خواه کنی دای خواه تیم بریزی دای خواه صبح تو چی کنه تو سگو آواره بگردم بعد دختی بیچشم و گسنه بمیرم بزنش بخوام با او ایما هم به خونه خمام بس خم بری آیا بیا به تاثیر بگم دلیوری مزه ما تلاق تیدی کرمی خواه خب زنش برای چیز زنیده کسی که دازه نیسته چیز زنیده برو خدا نشوه چه ممنون شد ایسا تا پیشش ربطی دار سلامتی دیوه نسکو نوچی از همه پیش زنده ایشون میاد نیست من همه بسم ایشون بچم برای زن بسونه برای سکو من خودم ستارتا بسونه ده مهم نیست طلاق منه بو باخ بیا قصه همه چی کنی همه چی که هم گوشی نخنونیم خدای گوشی ده بگرداره خط تایش نیه نونو چنه ما هم قسم شیدیم ما هم یه آشناشی داشته بود همه چی زن یکی زنی بریتش منه ای جپلی راست نانه دای یه سر 7 سر روایه مرد 7 سر زنی سه 7 زنی سون دایی ولی مدر رو مثل بخوام شکمه چی 7 زن سون نه همیشه خود میره خود آیه چی بسید چیه بدا کار با بخواد زد بدا کار قیامتت بو هر چی وقت قبل زد بتونه باور تکنه به یه قانون همین دلبر کارکنه همه خشتی ها هبو بیاسته من خشم نیایی دیتی؟ حتی خشتی ها هبو بیایی من خشم نیایی سکو مر هبو بی یه زنی بس آن سه بزونه لیاقتی ترسم همون سه بیه دست که بچی میدم در زنگل میسیزه تمام هر شکلی ها کلفتی کن بعدی یا نه میشه بو هر شکلی ها زندگی کنی یا کلفتی بکن صدق زندگی ما اونه زنه یارم سری اونه زنه میرسی راستی کنیم آیتی شیطشو کرو خنی راه برزنه بود سکو من شاب نیخوام طلاق من میبون خود زفتش ده سکو شاب طلاق من بون برای خود زفتش کن برای همون دور دقیقه برای بدبختش کن نه هر چیزی خب بدبخت برای من بخوام نخوامش چی کرشنی خواهی چی کرش اولاد شنی خواهی خب من میگم ما نیخوامش خود ورز دیگه سکو یادم اما مضمون شد من پاشه نوستی هم دریدم خب من نیخوام من کنمش متزون درشیدم چی اولاد شتر نخواهی اولاد هم نخوبو ناخلابو همه چی گو پدر مادر راضی نه چی خاطر مپاش ایتاری بچه دیشبو مجبوری بخیش بگه خب ولی میرد دیشبو مجبوری نیست نه هرچه بیورده بود داری زنی دیگه پا امیده میره داره هرچه بیورده بود تمام میخوای شیده کنه چه امیده میره داره نه اینه تبیلیاز دای وگر شیطون در رو عزیزو بیا گوشواره عزیزه
گوش عزیزه گوشواره ها عزیزتره تو بیه نبرون کرمونه خیلی تنه خود تنه بهتری خیلی تنه بهتر ما بعدوری بیاوی تا بریم اگر تا همو تیخو اگر اوما خمال موشه نوما همو تیخو همو چیگه من نخیم را تی بود تو بود اون نبیام تیخو بش ای کردن نوما تیمو خم تو دارم میخوام نمال خمه همچه بگم دارم مال مردمی که مردمی که خب نه چیزی کنم ده الان می کلان یه خورده بیشتر نواسط یه چند روز کاری کنم یا این شیدم این ما کاری کنم یا پیش ایدم ولی هیچ وقت پا اوری چی ایشانی نینا هیچ وقت نینا ایشان کار خوبی به من نیچه شاید کار تخطی و شهر عاشق و بی ایما خبر داری؟ ارما سیما دست رو بخدور دایخ میدامش ایما خبر باید برایشی من بعد نه تو بود خبردار نه دوید خبردار نه ما خبردارم نه بوشه یا بوش خبردار ایشا واسه تو کاری داشتیم بالا چه پر رسید آخرش منش جر رسید ایشا دوتا این خیلی دوستر خردت نه تیای ببین نه تیای بود ببین نه تیای بویی ببین تیای ماهی ببین اگه خطو ببینی آقا یاتی بابی رو بگو خواه من هیچ راه برجشتی نارم بگو خواه آقا این کرده من میخوام برای آقا تعطیشی کنی بکن طلاق منو بی برای حدی کنی کرم اما یه زنی چی سرکوش بده تنه چه بلچ ریز زده سو خب من میگم ریزنده بریش میدن میخوامش من نیستی با خدا همون واسانه همیشه روشی ما دو صف چشن از همین صف چشن تا دور خواه نه صف چکن تا تهرانه تا تهرانه صف چکنه من دنیا سو بیا من سال بیان شاب خواستم چی شابی؟ خدا بتا سو پیش اتن اندی سورا ما نمیده ایران بفادر نه بچه کنی چیز شیک نشاب چی که زینه خشن نخواد لیامونه خو معلوم کیده ایگه زینه نه ایگه چیز زینه خوش و زینه خوش خیانت چه و پدمی زینه بازون ایگه زینه بازون بینی خامشه و بینی ترام باش زندگی آقا سکو مهم نیست من نه تابره ولی نه خاشی چی کنم نه هم چابر بزاری تابره کلاغ من ابو برزنده چوسه سکو ایش ناسا من پای که چوسه سومی نیاد که عزوزه هدیه به فهم فکر نه یا بخواد هم پشتا مشکل رو با ما کرو اینا پشتا همین یا با پشتا دو منش برو پشتا زدی همین چیزی برو پشتا نه چی دیش حالا توری انگاری چی یا لقتی دوست روی میره دوست یا تابره بیا نه آن خیلی بیشی آن ما پیرامید و بسیار خشتی نه ما من چی کنه جبر بیارش وی تا دم تو تجه تابر نه میگی زخم خورانی من میره خانسی خان زنده میکنم شاه خدا زنده من خراب چرا ولی میده خمام دب بس خمام خراب شدی وای میره من خراب شدم وای میره نیست چه ربطی داره اصلا آمن نساخت ملیش من نخون خاصی سیزی با من نگو چیزا نیست نه خاصی نگو آقا شام دیرم نخواست شش بچریم دیگه نخواست ابو گفتی میزش شش میچریم همیشه به منزه قاوز دیگه آقا طلاق منو بی مست آقا سکو ایران شکایتی کنم طلاق منو بی طلاق منو بی برای هر چی کنیم ده مهم نیست همی چه خطی متام مریانا قرون آخری سو من مریانا قرون آخری سو عاشقی شی چیزی میگن نداری عاشقی عبره رابطی داره عاشقی شی چیزی مریانا داره نه الان چی ایستان آواره تو ماما سیکو زولا دادی کنین یا پرچه سرکوی خمیزی ایناری برم چامر سم ماما تو دخل سلامت مدام بیا تا الان تو چه خیلی دستومی نبریش یا خورده سر تربیتش کار کن سستومی نبریش سکنو ایگام تو چه سر خیلی ستا دست زنده بریشی و گوشت تا سر تربیتش کار کن یا خورده 5 تا ایدمش ستا تو 20 تا برش فکر کنی سیم نمیش فکر کنی زورم تو چه بگویی زنده گیری نیاد تو میده و گیری نیاد این زنده گیری Allah سیکو هستن چه سیکو اگه سی شهاب صرف چشین تا دردون سی صرف چشین تا خورمای چه تخردی هستش مزیم شهابه ما همونه همه چی هی
سکو من که در دیچنو فقط دونی چه سکو حداقل که تو تربیت کنی خب سومی یا چیزی طلاق شبه خب طلاق شبه نگمی ترس شاب خوش اگه ترس زنه بکن نه کرم اینه میشه که همه دونی چه شاب کرم پنجردی چه همه دونی چه شاب بدن خد درست تربیتش نکرد درست تربیتش بیچیدی زندهش نکرد شاب میخواد زن تربیت کنی حالا چنه طلاقکارم بابی طلاقکارم هستی نه ناران نبودم آقا پیاز تو هم فقط همینه خب تا بگم چه ادای چه کنی هر چه ریسی های تایت چی کردی دیگه شاب دلش خواست 5 تا دیگه 20 تا بهش اصلا سی مهمه برا 100 تا بهش چی زنه شاب همین منه همین مو ام خم نبیمی به اون داشت نه به اون منه داغ شاب ما خمو ما میکاری کردم خمو ما آخما بدبخت کردم انچه چی شیشه شاب یه ویدیو جربیه چه اصلا صبح تا پسین ما نیمه تا پسین قرافه خوشگذرونی بی چی اصلا تر باعث زندگی یا اصلا آن ما عمر مخنال خمار خراب شدم